برادران عزیز، صحبتی که امروز می خواهم خدمت شما داشته باشم در اطراف و کنار یک آیتی هست که خداوند در سوره توبه آیت 112 برای مؤمن های کامل نه خصلت بیان کرده است. رب العالمین می فرمایند که مؤمن های حقیقی نه نشانه دارند. من امروز می خواهم در کنار این آیت صحبت داشته باشم تا اینکه برای ما مؤمن ها و مسلمان ها یک درس خوبه باشد. آیا ما نگاه کنیم که این نه خصلتی که خداوند برای ما مؤمن ها بیان کرده است آیا اینها در حیات ما موجود و پیدا هستند یا نیستند؟ اگر باشند خوشا به حال ما، اگر نباشند ما باید خود را اصلاح کنیم. رب العالمین می فرمایند استعیذ بالله: التائبون العابدون الحامدون الصائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنین صدق الله العظیم. این آیات اشاره به نه چیز میکند. میفرمایند که مؤمن های کامل نه خصلت دارند. یکمین خصلتی که در ابتدای این آیت است، رب العالمین گفتند التائبون، مؤمن های حقیقی توبه کنندگان هستند، انسان هایی که از هر نوع جرم و گناه و معصیت، از هر نوع لغزش و خطا نزد خدا توبه می کنند. گناهاشون تکراراً نیستند، گناهاشون روی هم زم نمی شوند، جعم نمی شوند. مؤمن حقیقی وقتی لغزش خورد، خطا کرد، گناه کرد، در حال پشیمان می شود، در حال به خدا رو می آورد، در حال توبه می کند، در حال از اون گناهی کردگیش نزد خداوند عذرخواهی و بخشش می کند، می پرسد. رب العالمین گفتن مؤمن ها توبه کنندگان هستند، انسان هایی که نزد خدا توبه میکنند. جناب پیغمبر در روایت گفتند که ایها الناس، گفتند ای مردم، من که بهترین شما هستم، در یک لحظه یا اینکه در یک روز زیاده از 70 بار نزد خداوند توبه میکنم. یعنی که شما هم باشی از جمله توبه کنندگان باشی. در روایت دیگر پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم گفتن یکی از نشانه های رسیدن قیامت، یکی از نشانه های بدبختی آخر زمان این است که یحبون الذنوب و ینسون توبه، مردم گناه از حد زیاد دوست می دارند، توبه گناه فراموش می کنند. فقط گناه در انسان ها تکرار می شود، اما توبه از جامعه دور می شود، مردم در فکر توبه نیستند. به این خاطر انسانی که گناهش در حال بعد از گناه توبه کرد، او شخصیت نشانه یعنی کمال ایمان داره، او شخصیت مؤمن کامل است. اما شخصیتی که گناهش روی هم جمع شدن گرفت و توبه را فراموش کرد، این انسان چی بوده است؟ یعنی ضعیف الایمان بوده، ایمانی سست و یعنی ضعیف و ایمانی بی ارزش داشته. به این خاطر ما و شما برادران عزیز، هر لغزش و خطایی که در حیاتمون پیدا می شود، در حال بعد از او باید توبه کننده باشیم. حتی روایتی هست جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم، وقتی انسان گناه کرد، بعد از گناهش در حال توبه کرد، رب العالمین به سوی ملائکه ها می گفت: ای ملائکه ها، این بنده من گناه کرد و فهمید و دانست که خدای بخشنده داره می بخشش، در حال توبه کرد، گناهش بخشید. بعد از اون این انسان با گناه می کرده است، دوباره با در حال توبه می کرده است، رب العالمین با چنین کلمه را تکرار می کرده: ای ملائکه ها، این بنده من گناه کرد و فهمید که خدای بخشنده داره می بخشش، توبه کرد، بخشیدمش. سیم بار انسان گناه را تکرار می کرده است، این چنین خداوند به سوی ملائکه ها خطاب میکرده. دحف چارم وقتی گناه میکرده در حال توبه میکرده، رب العالمین به سوی ملائکه ها میفته که ای ملائکه ها،
شما شاهد باشه که همی بندم بعد از این هر گناهی که من بخشیدگیش هستم. و چی خاطر؟ به خاطر که گناهش در حالی توبهش در حالی هست، یعنی بعد از گناه تأخیر نمیکنه، با در فکر تکرار گناه نیست، در حال توبه میکنه. و این خاطر ما و شما برادران عزیز، توبه یک داروی هست که انسان از درد معصیت و گناهگاری توبه میکنه. توبه یک آلتی هست که انسان از عذاب دوزخ نجات میده، از قهر و غضب خدا خلاص میکنه. به این خاطر ما و شما بعد از گناه در حال باید توبه کننده باشیم. دویم نشانه کمال ایمان، پیغمبر بزرگوار خداوند در قرآن گفتن که العابدون، بنده های واقعی و حقیقی خداوند عبادت کنندگان هستند، همیشه بندگی خدا را به جا میارن. کار برای اونها از نماز بهتر نیست. اونها فقط بنده نیستن که در ماه رمضان عبادت هم، مثل بعضی برادرها، بعضی شخصیت هایی بودن که ماه رمضان اهل عبادت، اهل نماز، اما وقتی ماه رمضان گذشت جای نمازهاشون را جمع کردند، جای نمازها را جمع کردند تا رمضان دیگر، مثل زنها بر این کسل زنانه میشوند، حیض میبینند، نماز نمیخوانند دیگر، تا رمضان آینده نماز نمیخوانند. عبادت و بندگی خدا فقط در رمضان نیست برادری عزیز. رمضان فقط ماهی فضیلت است، ماهی زیادتی ثواب است. بندگی خدا همیشه دائمی هست، از روزی بلاغت تا روزی که ملک الموت عزرائیل که بسیار نام آشنا داره، از شنیدنش تمام جسم و بدن در لرزه میزنه، وقتی که ملک الموت عزرائیل به سراغت میاد، تا همون لحظه را باید که عبادت و بندگی خدا را به جا بیاری. و عبود ربک حتی یأتیک الیقین، تا دم مرگ باید بنده باشی. بنده های حقیقی خدا عبادت کنندگان هستند، همیشه عبادت و بندگی خدا را از همه چیز پیشتر می دانند. نمیگن که امروز کار زیادتر است، نماز پیشین قضایی در خانه می خونم. برادری عزیزی که در وقت نماز قضا میکنی و کار میکنی، همون پولی که، همون درآمدی که در وقتی پیشین قضا کردن، پیشین قضا کردی و کار کردی، همون پولی که برای تو درآمد شده، وای پول والله قسم برات حرام است، اون پول برای تو حرام است. امر خدا از همه امرها بالاتر است، رزاق و رزق دهنده تو الله رب العالمین است. ملیان ملیان انسان های هستند، ملیان ملیان انسان های هستند که اونها کار نمیکنن با خداوند و ایها را رس داده ساده است. بنده های واقعی و حقیقی پروردگار عبادت کنندگان هستند، در عبادت و بندگی خدا همیشه پیش قدمند، سستی ندارند. و دیگرش الحامدون، سیم نشانه کمال ایمان، بنده های حقیقی خداوند حمد گویندگان هستند، شکر گویندگان هستند، نعمت های خدا را میبینند، کوهری نیستند. وقتی نعمت در زندگی شده حیات شو میبینند، عنیق میکنند که الله برای ما بخشیده است. و ما بکن من نعمت فمن الله، هر چیزی که در ما هست، در اختیار ما هست، از جانب الله رب العالم، الله برای ما بخشیده است. چی از دارندگی باشه، چی از تنی سعد باشه، چی از جسم و بدن حیات باشه، چی از زن و فرزند باشه، بخشنده همه اینها الرحمن و رحیم است. اون رحمانی که بخشنده نعمت ها هست، اون برای ما بخشیده است. و بنده حقیقی وقتی نعمت خدا را دید چی میگه؟ در تمام حالت میگه الحمدلله رب العالمین، ای پروردگار بی نهایت برای تو شکر، برای من چقدر نعمتی به حساب داده ای. بنده های شاکر هستند، بنده های حامد هستند، بنده های هستند که نعمت خدا را دیدند، در اصل نیکی و خوبی حیات از جانب خدا می دانند. و این تعدو نعمت الله لا تحصوها، اگر ما نعمت های خدا را بشماریم، عدد کنیم، حساب اونها را به جا آورده نمی توانیم. بکن شکرانه حق، ای برادر تو را بخشیده از نعمت سراسر، دو چشمی روشنی زیبا کی بخشید،
دو چشمی روشنی بینا کی بخشید؟ زبانی شیرینی گویا کی بخشید؟ کی بخشید برای تو؟ کی چشم داد میبینی؟ کی برای تو این نعمتها را بخشید؟ دو دست داد برداری به سویش، دو چشم داد سازی جستجویش، دو پای داد تا سویش روی راه، زبان داد هر دم گوی الله. برای غیبت نه، برای دشنام نه، برای تهمت نه، برای منت نه، برای چی؟ برای الله گفتم، برای سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله. هر کدومش برای چیزی خلق شده است؟ تا برای چی؟ برای سوی خدا قدم زدن، سوی اطاعت و بندگی خدا قدم زدن. بنده حقیقی خدا شخصیتی است که این نعمت خدا را میبینه. این نعمتی که امروز داده است، چی از تنی سعد باشه، چی از دارندگی و فرزند، نعمت خدا را میبیند. در برابر این نعمتاش پروردگار شکرگزار است. اگه الحمدلله رب العالمین، ای پروردگار بی نهایت شکر برای تو، چی قدر برای من نیکی و خوبی بخشیده. برایت خاطری شاد و لبی پرخنده می خواهد. عزیزی مهربانی من، تو را او بنده می خواهد. بکاری بد همه نازی، حیاتی خیش می بازی، چرا با او نمی سازی؟ تو را آینده می خواهد. برای چی به خدا خودت درست نمی کنی؟ در عبادت و بندگی خدا برای چی خودت درست نمی کنی؟ رب العالمین برای تو آینده می خواهد، برای تو جنت می خواهد، برای تو بختی سعادت دنیا و آخرت می خواهد. برادری بزرگوار، اگر بنده الله شدی در دنیا و آخرت سلامت می مانی، در دنیا و آخرت بدبخت و خوار و رسوا نمی شوی. والله قسم هر چیزی که دلت می خواهد به آرزو و مقصد دلت می رسی. اما سببی که امروز پریشانی، ناراحتی، غم داری، زندگیت پرمشقت شده است، سببش این است که از خدی کشیده الله بیرون شده ای، از بندگی الله بیرون شده ای. نمازی تو این اختیاری شده از برات، موافق خواهش شد عبادت میکنی. باید خواهش تا نگاه نکنی، باید صاحب تا نگاه کنی. بنده نفس و خواهش نیست، تو بنده الله هستی. دیگر بنده حقیقی خداوند شخصیتی هست که در برابر نعمتهای خدا، خدا را شکر میگه، هم میگه، نعمت خدا را میبینه و کوری نیست. و دیگرش السائحون، سائحون مفسرین به معنای سائمون تفسیر کردن. بنده های حقیقی خدا شخصیت های روزگیرها هستند. روزه ماه رمضان روزه میگیرند، یا اینکه روزه نافله دارند، روزه دوشنبه و پنجشنبه که از جناب پیغمبر ثابت شده است، این سنت به جا میارند. بنده نفس نگشتند که بگن یک روز تا بیگاه من طاقت نمی کنم، این روزه شش روزه که بعد از رمضان است، من امروز نگاه میکنم متاسفانه اکثر مردم روزه خور هستند. پیغمبر بزرگوار گفتند هر شخصیتی که این شش روزه ماه شوال روزه بگیره، هر یک روزش ثواب دو ماه را داره. کسی این شش روزه روزه گرفت، گویا تمام سالش روزه دار گذرانده است. شش روز روزه گرفتن ثواب یک ساله روزه گیری را داره. اما امروز مردم ما، مسلمان ما بچنان غلام و بنده نفس شده است که امروز میگه من طاقت ندارم. سبحان الله، طاقت بندگی خدا را نداره، طاقت 8 ساعت و 10 ساعت در دنیا کار کردن نداره، طاعت رنج و مشقت دنیا را داره، اما طاقت بندگی خدا را نداره. کشی چون گاو هر دم بار دنیا، شوی در طاعت مولا کسلها. به نزدی هر طعام پهلوانی، به وقت بندگی رنگ زنانی. روی صحرا به عزم بیل دسته، به مسجد می شود پایت شکسته. برادر بزرگوار، بنده های حقیقی پروردگار بنده های فرمانبردار هستند، پرهیزگار ها هستند، روزگیر ها هستند. چهارم نشانش بود. پنجمش الراکعون، بنده های
واقعی پروردگار رکوع کنندگان هستند، گردن خم کنندگان هستند، شخصیت هایی هستند که عبادت و بندگی خدا را به گردن می گیرند. سر اونها همیشه نزد الله و رب العالمین خم هست، می گویند ای پروردگار هرچند امر عبادت و بندگی داری در گردن من بار کن، من عبادت و بندگی تو را به گردن می گیرم. بندگی خدا را به جا می هارند، از بندگی خدا گردن کشی نمی کنند، سرکشی نمی کنند، نافرمان برداری نمی کنند. از ساجدون دیگرش بنده های حقیقی خداوند سجده کنندگان هستند، انسان هایی هستند که سر اونها یگانه نزد الله و رب العالمین خم می شود، نزد هر شخصیت سر خم نمی کنند، یگانه از الله و رب العالمین می ترسند. اون جایی که خیف دارن که همیشه قدرت و توانایی داره که ما را ذلیل و خار و رسوا بگردانه، الله رب العالمین است. اینا یقین میدانند یگانه سری تعظیم و سری سجده نزد الله رب العالمین فرو می آرد. بنده های حقیقی خدا سجده کنندگان هستند، از خدا می ترسیدگی شخصیت ها هستند. دیگرش الامرون بالمعروف، بنده های حقیقی پروردگار امر معروف کنندگان هستند. برادران بزرگوار، شما فکر نکنه که فقط امر معروف کردن کار ایشان قاری میرون بگست، شما فکر نکنه فقط امر معروف کردن کار عبدالقادر است، فقط امر معروف کردن کار چهار طالب علم هست یا اهل علم است، این فکر نداشته باشه. هر کدام شما را خداوند مأمور گردانده است، وادار کرده است در قرآن که استعیذ بالله کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. ای امت محمد صلی الله علیه و سلم، شما بهترین امت در بین تمام امت های گذشته هستید، وظیفه شما امر معروف و نهی منکر است. اگر بینی که نابینا و چاه است و اگر خاموش بینشینی گناه است. برادری بزرگوار، هر یک مؤمن و مسلمان وظیفه داره که مردم امر به نیکی کنه. امر معروف معناش همی است، یک انسان به سوی نیکی، به سوی عبادت و بندگی دعوت کردن. و ناهون عن المنکر، مردم از کارهای گناه و بد منع داشتند. میبینی یک برادرت در راه گناه رفته ساده است، باید منعش بداری، حق ایمان دارید است. من را منکم منکرن فلیغیره بیده. پیغمبر بزرگوار گفتن شما میبینی یک انسان کار گناه کرده ساده است، باید به دستت از گناه بیرونش کنی، معنش بداری. فا این لم یستطیع فباللسانی، به دست نمیتوانی، به زبان باید او را نصیحت کنی، بگوی برادر بزرگوار خیلی کاری بده کرده ساده، کاری گناه داری، این کاری کرده ساده نافرمان برداری پروردگار است، این کار کرده ساده آخرش بدبختی و خاری و عذاب جهنم و دوزخت است، این کار نکن. فا این لم یستطیع فبقلبی، به زبان گفته نمیتوانی، باید بدیل عملی و یا بد ببینی. و ذالک اضعف الایمان، اگر این سه خصلت نداشته باشی برادر بزرگوار، خیلی ایمان ضعیف داشته، خیلی ایمانت ایمانی بی ارزش و سست و پست بوده. وظیفه هر یک مسلمان امر معروف و نهی منکر است. برادر عزیز بزرگوار، این وظیفه را حتما باید بجا بیاری. حدی اقل نماز جمعه آمدنی شدی، یک دوست و برادر تا زنگ بزن بگو برادر عزیز روز جمعه برات مبارک باشد، خداوند امروز برات روز عبادت و بندگی بگردانه. برادر عزیز یک فراموش نکرده باش امروز جمعه هست، بیا نماز جمعه برویم. یا شخصیت در کنارت خواب است و یا از خواب بخیزم بگو برادر عزیز بخی غسل که سر بدن بشو، برای مسلمان سنت است که هفتش یک بار سر بدنش پاکیزه کنه و به سوی نماز جمعه رو، بخی سر بدن تا بشو در نماز جمعه بروی. امروز روز ذکر و یاد خدا است، امروز روز عبادت و بندگی خدا است، تنها باید نیای به سوی مسجد، حدی اقل شخصیت را همراه مسجد بیاری. و آخرش و حافظون لحدود الله، شخصیت هایی که مؤمنی حقیقی هستند
حدود الله گفته مرز خدا را میگن، حد حکم و قانونی که خداوند یعنی امر کرده است ای را حفظ کردن، یعنی از خطی کشیده پروردگار بیرون براودن، هر چیز خدا براد امر کرده است امر خدا را به جا آوردن. در تفسیر این آیت مفسرین یک حدیث را مثال میارم برادران بزرگوار، ما و شما در دنیا میبینیم دریاها هستند که حد و کنار ندارن، چقدر عظیم و بزرگ. وقتی در صحراها نشان میدهند چقدر شمالهای سخت میشود. برادر بزرگوار، اگر دریا پیش راهش بند بخوره، آبش از اون یعنی دریا بیرون شوه، میدانی بروی عالم چی میایه؟ چند شهر را ویران میکنه. اگر دریا از خط کشیده الله بیرون برآمد، چند آبادی ویران میکنه. اون شمال هایی که در صحراها میشوند، اگر اونها خداوند اون ملائکه که وابسته به شمال است امر کنه که این شمال به شهر پیرم ببره، ببین که چقدر شهر پیرم به خاک یکسان میشود. اون شمال فقط جاش اون صحرا و چول هست. چی نوعی که دریا اگر از جاش بیرون شد یک جای ویران میکنه، شمال اگر به سوی آبادی آمد ویرانه میکنه. برادری بزرگوار، اگر من و تو هم از خدی کشیدگی الله و رب العالمین بیرون برآمدیم، ما هم یک عالمی را تبدیل میدهیم، جنتی خود را تبدیل به دوزخ میگردانیم، خوشبختی خود را تبدیل به بدبختی میگردانیم، خرسندی و شادی را تبدیل به غم و ناراحتی میگردانیم. برادران عزیز بزرگوار، از خطی کشیده الله بیرون برآمدن یعنی یک عالم را دیگرگون کردن است، از راه جنت بیرون شدن است، از خرسندی و شادی دنیا و آخرت دور شدن است. برادر عزیز بزرگوار، ما و شما باید به خود بیاییم، ما بنده هستیم، ما باید بندگی داشته باشیم، باید از بندگی خدا بیرون نشویم. ما و شما برادران عزیز بزرگوار، عزیزای خدا حکایت میکنن یک شخصیت بسیار یعنی دوست خدا بود، انسانی بزرگی بود و درجه عالی رسیده بود. از حضرت روز شاگردا پرسیدن، گفتن حضرت استاز شما کی هست؟ خیلی استازی به فیض داشته، آیا شما را کی تربیت کرده است که چنین درجه و مقام عالی را از خود کرده؟ به چی خاطر استاد پرسیده می شود؟ به خاطری که استاد پرفیض بوده است، مربی خوب بوده است، تربیت کننده بهتر بوده است. تن حضرت استاد شما کی است؟ کی شما را تربیت کرده است که چنین بزرگ گردیده؟ چنین بزرگ گشته؟ این شخصیت چی جواب گفتند؟ گفتن استاز من یک غلام است. سبحان الله، امروز غلامداری نیست در بین ما برادره. زمان پیش مردم مثل غلام بر این می خریدن، مردم می بردن کارشون می فرمیدن، اختیارش در خودش نبود، بیچاره مثل مال بر این، مثل حیوان بر این فروخته می شد. الحمدلله که در دور زمان ما غلامداری نیست. از حضرت پرسیدم، گفتن حضرت استاز شما کی است؟ گفت استازم یک غلام است. گفتن چی نوع غلام؟ گو من در وقتش دارنده بودم، بای بودم، بازار غلام خری رفتم. رفتم در بین مردم نگاه کردم، یک غلام خیلی بلند قامت بزبله، میگه نگاه کردم گفتم هر جا کرده بزبله هست، بلند قامت است، این بسیار کارگر است. در اصل انسانی میده جنس در کارم قبول نمیکنه، میگن ستیل برداشته نمیتونه، رسوارد میگن چی میگن؟ برداشته نمیتونه. میگه قبول کردم، گفتم اینا من میگیرم. نزدش رفتم، گفتم ای غلام، من تو را خریداری میکنم، من تو را میخرم، آیا نام تو چی هست؟ چی نام داری؟ اگه غلام گشت به سوی من، گفت که هر چیزی که بگوی، هر چیزی بگوی نامم همون است. میگه گفتم ای غلام، من تو را میخرم، خوراکی تو چی هست؟ تو چی میخوری؟ آیا عادتی که دائمی مولای پیشنه تو را طعام میداد چی بود؟ میگه غلام گشت، گفت که هر چیزی که برام بودی، هر چیزی بودی خوراکی من همون است. بعد از اون گفت سیم بار با پرسیدم، تو ای غلام، من تو را میخرم، خواهش تو چی است؟ گو هر چیزی که تو بخواهی. گو هر وقت هر سوالی از غلام میپرسیدم، غلام وابسته به خودم میکرد، میگو هر چیزی که بودی خوراکم همون است، هر چیزی بگوی نامم همون است، هر چیزی که تو بخواهی خواهشم همون است. بعد از اون میگه وقتی سوال ها متیار کردم، غلام یک آهی سر کشید، گو غلام چی و خواهشش چی؟
غلام باید خواستی صاحبش نگاه کنه که صاحبش از او چی میخواهه. میگه این سخنی غلام من در یعنی در فکری خودم گرفتم و تفکر کردم، فکر کردم غلام چی و خواهشش چی. برادر عزیز بزرگوار، من و شما دعوا داریم که ما بنده الله هستیم، ما را چی و خواهشمون چی. ما باید خواستی او را نگاه کنیم که او از ما چی میخواهه. الله رب العالمین از ما چی میخواهه؟ باید خواستی الله را بجا بیاریم، نه اینکه خواستی یعنی شیطان و خواهش نفس و خواهش دیگر دیگر. ما بنده الله هستیم، باید ما بنده خوب باشیم، بندگی خدا را به خوبی بجا بیاریم. در آخر این آیت رب العالمین گفت و بشیر المؤمنین، بشارت بده، بشارت ده مؤمن ها را، مؤمن های حقیقی را، بشارتی به جنت، بشارتی به نجات، بشارتی به خوشبختی دنیا و آخرت، بشارت بده که اونها دنیا و آخرت خود را آباد کردند. شخصیت هایی که این نه خصلت داشته باشند برای اونها بشارت بده که اونها دنیا و آخرتشون را آباد کردند. برادران عزیز بزرگوار، ما و شما حرکت داشته باشیم که این نه خصلت